ما دریاچه سیاه دوقلوی آبدانان، دریاچه خوشگل تفریحی و داره تو این سمت یک غار مژاره، غار طبیعی هم وجود داره. محیط طبیعی واسه گردشگری و فضای آزاد. آب شرب هست ولی یه ذره فکر کنم شور باشه، چون من ازش نخورم ولی احتمالاً یکم شوره، چون ریشه اصلی از توی گچا میاد بیرون. این آب سرچشمه از این گچا، احتمال اینکه مزه شور بده هست.
ایستاری کن نگاه یا نفرتانه بوری بشتانی چه بخواه من بازم بخواه بگوش بزن من بازم پنجه نفر دوکی من هست 49 نفر فیلم بردن